موفقين إن شاء الله. لبيك يا زينب، لبيك يا زينب، لبيك يا زينب. أفلح من أعاد الصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم. इस वक्त ज़री का दरवाज़ा खोला गया है जी और मुतवल्ली शरीय आए हैं और अल्हम्दुलिल्लाह को ये तौफीक नसीब हो रही है कि अंदर जाकर ज़री की ज़ियारत कर रहे हैं। ज़रा अंदर से भी दिखा दीजिए ज़री को। ये असल ज़री है। محمدی های صلوات حسون حسون السلام عليكم. حاجه آقا بفرمایید. حاجه آقا بفرمایید. بفرمایید. لا هلا ما في مجال. از شوق علی سفره به اندازه یک شب انداخت به شکرانه نوری که رسیده کاشانه اهل دل و میخانه اصلی دنیا و سماوات و عوالم روشن زودتر اگر تخلیه کنم خوش او برد شده در شهر مدینه به چه گلی چشم و دلت فاطمه روشن لبخند نشسته به لب حضرت ساقی مرضی دلش وا شده از دیدن دختر آمده لبریز شده چشمه تسلیم کامل شده مایه سوره یا الله آقای دور میدن آقای همه زینب زری همه جان زینب باز شد داخل زری هستیم جاتون خالیه ای برادر زینب خدا حافظ ای برادر زینب خونت داد در برابر زینب به خون غلطان در برابر زینب نایب السیاره همه تون هستیم
در زریح رو باز کردن کنار حرم عمه جان امام زمان نگاه کنید داخل زریح عمه جان در زیاره همتونم خدا جاتونه دلم بربودی یار مقتل شراب سجود حسین جانه حسین جانه بستری شدن مادرتونه زینب جان 4 سال بیشتر نداشتید چادر یتیمی سر کردید خانم جان داخل زریح عمه جانم زینب نایب السیاره همه خادم حرم علی ابن موسی رضا این پر همون پریه که حرم علی ابن موسی رضا و زریح مطهر رو باهاش غبارروبی میکنن آوردن داخل زریح عمه جان رو غبارروبی کنن یا عقیلة العرب یا زینب نایب الزیاره همه تون داخل زریح عمه جان یا